بسم الله الرحمن الرحیم. ما ریز کلیپ ها جور منم شارت ویدیوز که انشالله مفید ثابت شونه. دمنی روایات است درباره دجال که در آخر زمان ظهور مونه و در مرحله اول در ابتدا وقتی که روایات را انسان توق مونه میبینه که این روایات واقعا ناممکن است، یعنی انسان قبول نمیتونه این روایات را. مثلا در روایات هم ده که دجال یک چیم داره. خب یک چیم والا انسان یا ناقص الخلقه انسان چطور میتونه دنیا را فساد پیلاو کنه. آیت الله سید محمد باقر صدر در یک کتاب خو بسیار عجیب گپ زده که یک چیش معنایش ایه که دجال هم که مایا بلکه امده و اول است که دجال امده و ما روبروی دجال هستیم. او که دجال همیشه یک چیم داره معنایش فقط دنیا را توق منه، یعنی فقط مادیت را متریالیسم است توق منه، چشم ملکوتی و چشم برزخی و چشم آخرتی نداره و در دنیا هم توق منی. واقعا امی فرهنگ غرب، فرهنگ سکولر ممالک همیه که دنیا را به طرف مادیگرایی زیادتر مبره و هویت انسان را، حقیقت انسان را فقط در شکم تعریف کنه، فقط در شهوات کسته تعریف منه و میگنی که در منی شهوات هم ویرایتیز یا او اقسام را قدر زیاد منه روز بروز که انسان ها طرف از نه جذب میشه، جوان ها طرف از نه جذب میشه. لذا اگر نمونی روایات دجال اگر یک چیم داره معنایش این میه که او اهل بیت مثلا سلام که پیشین گویی که 100 سال معنایش که نگاه مادی گرایی داره و مو خط قرمز از مو خط باوندری لاین از مو کدی سکولر افراد کدی ملحد افراد همیه که مو دنیا را تا حد چی میخوایی لیکن مو بری آخرت و بری غیب ایمان داری، بری ماورای طبیعت مو ایمان کسته داره. والذین یؤمنون بالغیب. ریز کلیپار جور من ناتمن توخ کنین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.